سلام، اینجا کانال پروانه کوکینگه و امروز میخوایم براتون با تون ماهی سالاد خیلی راحت و خوشمزه درست بکنیم. نزدیک به سالاد تون ماهی ایتالیایی هست اما یه تفاوت‌هایی هم باش داره. برای این سالاد نیاز داریم به 2 تا سیب زمینی متوسط که آب پزش میکنیم، یه قوطی 180 گرمی تون ماهی، چند تا شاخه جعفری، 3-4 تا خیارشور متوسط، 3-4 تا لیمو، چند تا پیازچه میخوایم، 2 تا قاشق غذاخوری هم سس مایونز. اول سیب زمینی رو که آب پز کردیم پوست میکنیم، رندش میکنیم، یا میتونیم روی تخته کار خیلی ریز خوردش کنیم، یا میتونیم از دستگاهی که سیب زمینی رو پوره میکنه استفاده بکنیم. هر جوری که راحت تر هستین سیب زمینی ها رو به شکل پوره شده در میاریم. تون ماهیمون رو توی ظرفی که میخوایم همه مواد سالاد رو با هم مخلوط بکنیم میریزیم. میتونید روغنش رو جدا بکنید، اما خب روغنش هم طعم خیلی خوبی به سالاد میده، من نگهش میدارم. با چنگال اینو یه خورده فشار میاریم به تیکه های بزرگتر تا به تیکه کوچیک تبدیل شه. نمیخوایم بافت تون ماهی رو از بین ببریم، فقط میخوایم تیکه های ریزی از تون ماهی داشته باشیم. بنابراین یه چیزی مثل گوشت‌کوب برقی چون بافتش رو از بین میبره اینجا مناسب نیست. میتونید این کار رو روی تخته کار هم انجام بدید با چاقو یا چنگال، ولی خب شستنش سخت میشد، من توی همین کاسه انجام میدم. بعد از اینکه تون ماهی رو با چنگال یه خورده خوردش کردیم، جعفری ها رو ساتوری میکنیم. میتونید به جای جعفری از شیبید استفاده کنید یا از ترکیب جعفری و شیبید. شیبیدم کنار تون ماهی و سیب زمینی طعم خیلی خوبی رو میده به غذا و عطر خیلی خوبی رو و عطر سازگاری با این 2 تا ماده داره. خوب مخلوطش میکنیم. اینجا وقتی جعفری رو مخلوط میکنیم میبینیم که آیا تیکه های بزرگی از تون ماهی باقی مونده یا نه، و اگه مونده باشه میتونیم دوباره خوردش بکنیم. حالا سیب زمین رو اضافه میکنیم، این مواد رو خوب با هم مخلوط میکنیم تا یک دست بشه و کنار میذاریمش. حالا میریم سراغ خیارشورامون رو خورد میکنیم. با توجه به اینکه بقیه اجزای سالاد درشت نیستن، بهتره که خیارشورمون هم ریز خورد بشه. خیارشور رو که خورد کردیم به بقیه اجزای سالاد اضافه میکنیم. دقت کنیم ما به این سالاد نمک اضافه نکردیم، چون خیارشور و تون ماهی طعم نمکی داره. سس مایونز هم که خب طعم و مزه داره، بنابراین اضافه نمیکنیم. پیازچه‌مون رو ریز خورد میکنیم. اگر پیازچه‌تون پیازچه‌ای هست که قطرش زیاده، اول یه برش طولی توش ایجاد بکنید و بعد ساتوریش بکنیم. پیازچه اضافه میکنیم به بقیه مواد. حالا لیموامون رو برش میزنیم و آبش رو میگیریم. میتونید توی دست آب بگیرید تا دونه هاش توی دستتون باقی بمونه و وسیله خاصی هم نیاز نداره، خیلی ساده میتونید آبش رو بگیرید، یا اینکه با استفاده از حالا وسیله‌ای که دارید برای آب گرفتن این کار رو انجام بدید. سس مایونز رو اضافه میکنیم. میتونید بیشتر اضافه بکنید، میتونید کمتر اضافه کنید، به سلیقه شما بستگی داره. حتی میتونید اینجا یه بخشی از این سس مایونز رو حذف کنید و یه کمی روغن زیتون بهش اضافه بکنید، ولی خب روغن زیتون رو همه نمیپسندن. اینا رو خوب با هم ترکیب میکنیم. الان سالاد ما آماده است. میتونیم توی ظرف سرو بریزیمش و به هر شکلی که دوست دارید این رو تزیین بکنید. یه سالاد خیلی ساده، خوش عطر و خوشمزه. امیدوارم درست کنید و نوش جان کنید. اگر ویدیوهای ما رو دوست دارید میتونید کانال ما رو سابسکرایب بکنید و ویدیو رو لایک بکنید. ممنون از شما.